با درود خدمت بینندگان عزیز کانال تورزلند، به یکی دیگه از ویدیوهای ما خوش اومدید و امیدواریم تا پایان با ما همراه باشید. امروز می‌خواهیم با جواهر آمریکای مرکزی یعنی کشور السالوادور بیشتر آشنا بشیم. السالوادور یک جواهر پنهان در آمریکای مرکزی است، ترکیبی از فرهنگ پر جنب و جوش، مناظر خیره کننده و تجربیات منحصر به فرد رو ارائه میده و برای هر مسافری عالی است. دریاچه‌های آرام احاطه شده توسط آتشفشان‌ها یا جشن در شهرها رو با غذاها و آشپزی وسوسه انگیز کاوش کنید. تجارب متضاد باعث ایجاد خاطرات طولانی مدت میشه. السالوادور کوچکترین و پرجمعیت‌ترین کشور آمریکای مرکزی مقصدی است که به دلیل فرهنگ غنی، مناظر زیبا و مردم محلی صمیمی خود شناخته شده است. فرقی نمی‌کنه موج سوار، عاشق طبیعت یا علاقه‌مند به تاریخ باشید، چیزی برای شما در این کشور متنوع و پرجنب و جوش وجود داره. شاید هر گردشگری فکر سفر به این کشور رو نکنه، اما این کشور کوچک زیبایی‌ها و جاذبه‌های گردشگری فوق‌العاده‌ای داره که میتوان هفته‌ها شما رو سرگرم کنه. السالوادور با نام رسمی جمهوری السالوادور کوچکترین و پرتراکم‌ترین کشور منطقه آمریکای مرکزی است. این کشور در جنوب آمریکای شمالی قرار گرفته و به دریا هم راه داره. السالوادور توسط کشورهای هندوراس، گواتمالا و همچنین خلیج فونسکا و اقیانوس آرام در بر گرفته شده است. مساحت این کشور حدود 20,041 کیلومتر مربع است. بنابراین اگه بخواهیم با مساحت ایران مقایسه کنیم، ایران 78 برابر بزرگتر نسبت به السالوادور است. جمعیت کشور السالوادور در حدود 6.5 میلیون نفر است. این کشور کوچکترین و پرجمعیت‌ترین کشور در منطقه آمریکای مرکزی محسوب میشه. بیشتر جمعیت السالوادور در مناطق شهری زندگی می‌کنند، به ویژه در پایتخت آن سان سالوادور. مسیحیت دین اکثریت مردم در این کشور است. بیشتر مردم السالوادور پیرو کلیسای کاتولیک رومی هستند، ولی در دهه‌های اخیر جمعیت پیروان پروتستان به ویژه انجیلی‌ها به طور قابل توجهی افزایش یافته است. بنابراین کاتولیسیسم و پروتستانتیسم دو مذهب اصلی در السالوادور محسوب میشن. زبان رسمی کشور السالوادور اسپانیایی است. این زبان به طور گسترده در امور روزمره، آموزش، رسانه‌ها و دولت استفاده میشه. اسپانیایی زبان اصلی مردم السالوادور و یکی از مهمترین زبان‌ها در کل آمریکای لاتین است. با وجود این که زبان اسپانیایی غالب است، برخی از جوامع کوچک بومی هنوز به زبان‌های محلی مانند ناهوا صحبت می‌کنند. اما استفاده از این زبان‌ها به مرور زمان کاهش یافته است. واحد پول رسمی کشور السالوادور دلار آمریکا است. السالوادور از سال 2001 به جای واحد پولی پیشین خود کلون السالوادور به طور رسمی از دلار آمریکا استفاده می‌کنه. این اقدام با هدف ایجاد ثبات اقتصادی و تسهیل تجارت بین‌المللی انجام شد. السالوادور با وجود کوچک بودن، تاریخ و فرهنگ جذابی داره که پر از نکات جالب و عجیب است. السالوادور به دلیل تعداد زیاد آتشفشان‌ها به سرزمین آتشفشان‌ها مشهور است. این کشور کوچک دارای حدود 20 آتشفشان فعال و غیر فعال است. یکی از معروفترین آنها آتشفشان ایلوپانگو در گذشته فوران‌های عظیمی داشته که حتی تأثیراتی بر تغییرات آب و هوایی جهان گذاشته است. در سال 1969 میلادی السالوادور و هندوراس وارد جنگی کوتاه مدت شدند که به جنگ فوتبال مشهور شد. علت این جنگ پیچیده بود و به اختلافات زمینی و مهاجرتی برمیگشت، اما یک مسابقه فوتبال بین دو کشور به عنوان محرکی برای این جنگ عمل کرد. جنگ تنها 4 روز طول کشید، اما تبعات سیاسی و اجتماعی آن طولانی تر بود. با وجود اندازه کوچک، السالوادور دارای تنوع زیستی شگفت‌انگیزی است. این کشور محل زندگی گونه‌های مختلف جانوری و گیاهی است و پارک‌های ملی و مناطق حفاظت شده بسیاری داره که طبیعت دوستان رو جذب می‌کنه.
پایتخت کشور السالوادور شهر سان سالوادور است. این شهر بزرگترین و پرجمعیت‌ترین شهر السالوادور محسوب میشه و به عنوان مرکز سیاسی، فرهنگی و اقتصادی کشور نقش مهمی ایفا میکنه. این شهر در قسمت مرکزی کشور السالوادور و در یک دره کوهستانی واقع شده است که باعث میشه آب و هوای نسبتاً ملایمی در مقایسه با مناطق گرمتر ساحلی داشته باشه. سان سالوادور مرکز تجاری و اقتصادی السالوادور است. بسیاری از شرکت‌های بزرگ، بانک‌ها و مؤسسات مالی در این شهر قرار دارند. همچنین این شهر نقطه‌ای مهم برای فعالیت‌های تجاری و اقتصادی در منطقه آمریکای مرکزی به شمار میره. سان سالوادور دارای دانشگاه‌ها و مراکز آموزشی معتبر است و به عنوان یک مرکز فرهنگی با موزه‌ها، تئاترها و مراکز هنری متعدد شناخته میشه. این شهر همچنین محل برگزاری بسیاری از جشنواره‌ها و رویدادهای فرهنگی ملی است. السالوادور رو مانند اغلب کشورهای قاره آمریکا برای نخستین بار اسپانیایی‌ها در قرن 16 کشف کردند و به این ترتیب خاک این کشور مستعمره اسپانیا شد. سرانجام در سال 1821 میلادی السالوادور استقلال خود را به دست آورد. در دهه 80 میلادی این کشور درگیر جنگ داخلی شد که در نتیجه آن حدود 70,000 نفر یا جان خود را از دست دادند و یا مجروح شدند. در سال 1992 میلادی با دخالت سازمان ملل متحد جنگ داخلی در آن به پایان رسید، اما پیش از آن که زخم‌های جنگ درمان بشه، حوادث طبیعی در آن آغاز شد و خسارات زیادی بر جای گذاشت. اقتصاد این کشور وابسته به ارسال پولهای کارگران این کشور که در خارج از کشور مشغول به کار هستند دارد. السالوادور موفق نشد به برخی از اهداف بودجه تعیین شده برای سال 2011 دست پیدا کنه که موجب شد صندوق بین المللی پول برنامه وام 750 میلیون دلاری به این کشور رو در آوریل سال 2012 متوقف کنه. در این کشور تنها 7% از مردم زیر خط فقر هستند و البته که نرخ تورم نیز شرایط خاص خود را داره و به مرز 9.5% رسیده است. وضعیت صادراتی در این کشور بیشتر در زمینه کالاهای منتاجی دیده میشه که به کشور آمریکا صورت میگیره و رتبه 6.5% رو به خود اختصاص داده است. همینطور محصولاتی مانند قهوه، میگو و شکر نیز در این کشور در رتبه‌های صادراتی مخصوصی قرار گرفته‌اند. حداقل دستمزد ماهانه در السالوادور در سالهای اخیر برای بخش‌های مختلف اقتصادی متفاوت بوده است. به عنوان مثال در سال 2023 حداقل دستمزد در بخش خدمات و صنعت حدود 300 تا 365 دلار آمریکا در ماه بود. لازم به ذکر است که سطح زندگی در السالوادور نسبت به بسیاری از کشورهای توسعه یافته پایین‌تر است و هزینه‌های زندگی نیز به نسبت کمتر است، اما همچنان مسائل اقتصادی و نابرابری درآمدی در این کشور وجود داره. تنفروشی در السالوادور به طور قانونی مجاز است، اما برخی فعالیت‌های مرتبط مانند بهره برداری جنسی از افراد، قاچاق انسان و روسپیگری اجباری به شدت غیر قانونی است و تحت پیگرد قانونی قرار می‌گیره. قوانین خاصی برای حفاظت از کارگران جنسی وجود نداره و این گروه از مردم اغلب با خطراتی مانند سوء استفاده، استثمار و خشونت مواجه هستند. به دلیل این وضعیت بسیاری از کارگران جنسی در شرایط نامناسب و بدون حمایت قانونی فعالیت می‌کنند. السالوادور یکی از کشورهایی است که با مشکل قاچاق انسان به منظور بهره برداری جنسی مواجه است. قاچاقچیان معمولاً قربانیان رو از میان زنان و کودکان انتخاب می‌کنند. دولت السالوادور تلاش‌هایی برای مبارزه با قاچاق انسان انجام داده است، اما همچنان این مشکل به دلیل فقر و نابرابری اقتصادی گسترده است. خلاصه سکس و خدمات جنسی در السالوادور تحت تأثیر عوامل مختلفی مانند فقر، نابرابری جنسیتی، فرهنگ محافظه‌کارانه و ضعف سیستم‌های قانونی قرار داره. در حالی که برخی از جنبه‌ها از نظر قانونی مجاز هستند، اما حمایت‌های لازم از افراد درگیر در این زمینه‌ها محدود است و مشکلات اجتماعی و بهداشتی جدی همچنان وجود داره.
آب و هوای السالوادور در سواحل استوایی مرطوب و بسیار گرم است، در حالی که مناطق درونی معتدل است. زمستان فصل بارانی السالوادور است که معمولاً از ماه می شروع میشه و تا اکتبر ادامه داره. بهترین زمان برای سفر به السالوادور بین ماه‌های دسامبر و ژانویه است که همه جا پس از فصل بارندگی سرسبز و با تراوت و هوا بسیار عالی است. السالوادور دارای خط ساحلی اقیانوس آرام است و یک مقصد فوق‌العاده برای موج‌سواران محسوب میشه. به این منطقه سفر کنید و از آب و هوای گرم، صدای امواج اقیانوس و نوشیدن پیناکولادای ارزان و با کیفیت لذت ببرید. شهرهای ساحلی محلی فوق‌العاده برای سپردن لحظاتی پر آرامش و لذت بردن از محیط و زیبایی‌های اطراف است. برای تجربه چنین حسی به شهرهای ساحلی السالوادور سفر کنید. در السالوادور مکانهای مختلفی برای بازدید وجود داره، از شهرهای ساحلی گرفته تا شهرهای بزرگ، از روستاهای کوهستانی کوچک تا کوههای آتشفشانی و دریاچه‌ها. در این کشور اگه از یکی از این جاها خسته شدید مشکلی نیست، به راحتی میتونید به محیطی کاملا متفاوت برین و بخش تازه‌ای از این کشور رو تجربه کنید. همچنین شما میتونید در این کشور اقامتگاه‌هایی به قیمت 8 الی 15 دلار به ازای هر شب پیدا کنید. قیمت غذا حدود 10 دلار به ازای یک روز است. حمل و نقل عمومی مانند اتوبوس‌های محلی به ازای هر یک ساعت بیش از 2 دلار نمیشه. در این کشور میتونید محصولات کشور آمریکا رو ارزان‌تر از خود آمریکا پیدا کنید. همیشه با تورزلند همراه باشید تا با دیگر کشورهای دنیا هم بیشتر آشنا بشیم.